داستان آینه‌های شکسته، طرحواره‌ها و تأثیرشان در رابطه عاطفی. نیما و سارا هر دو به ظاهر زوج خوشبختی بودند، اما هر بار که به مرحله‌ای جدی‌تر در رابطهشان می‌رسیدند، مشکلاتی پنهان سر برمی‌آورد. آنها همدیگر را دوست داشتند، اما انگار چیزی در وجودشان مانع نزدیکتر شدنشان میشد. یک روز بعد از مشاجره‌ای سخت، سارا اشک‌ریزان گفت: چرا همیشه حس می‌کنم باید برای دوست داشته شدن بجنگم؟ نیما هم با لحنی سرد و دلخور پاسخ داد: چرا اینقدر به من وابسته ای؟ من نیاز به فضای خودم دارم. آن شب هر دو در سکوت فرو رفتند، اما این سکوت پر از صداهایی از گذشتهشان بود. طرحواره رها شدگی، ترس از ترک شدن. سارا در کودکی پدری داشت که مدام از خانه دور بود و مادری که به او توجهی نمی‌کرد. او یاد گرفته بود که عشق ناپایدار است و همیشه ممکن است کسی که دوستش دارد او را ترک کند. این طرحواره باعث شده بود که در رابطه‌ای عاطفی مدام به دنبال تایید باشد. حتی وقتی نیما به کمی تنهایی نیاز داشت، سارا آن را به عنوان نشانه‌ای از ترک شدن می‌دید. طرحواره بی‌اعتمادی و بدرفتاری، ترس از آسیب دیدن. نیما در کودکی در خانواده‌ای بزرگ شده بود که در آن احساسات بی ارزش شمرده می شدند. او یاد گرفته بود که نزدیک شدن بیش از حد به دیگران یعنی آسیب دیدن. هر بار که سارا به او نزدیکتر می شد و نیاز به محبت داشت، طرحواره بی‌اعتمادیش فعال می شد و او ناخودآگاه فاصله می گرفت. برای نیما نزدیکی زیاد یعنی احتمال خیانت، سوء استفاده یا محدود شدن آزادیش. طرحواره نقص و شرم، حس کافی نبودن. در اعماق ذهن سارا صدایی همیشه تکرار می‌کرد: تو به اندازه کافی خوب نیستی. اگر طرف مقابلت تو را بشناسد، تو را ترک خواهد کرد. این باور باعث شده بود که او در رابطه عاطفیش بیش از حد تلاش کند و مدام بترسد که اگر اشتباهی کند دوست داشتنی نخواهد بود. طرحواره محرومیت هیجانی، ترس از دریافت نکردن محبت. نیما هرگز در کودکی یاد نگرفته بود که ابراز محبت کند و یا محبت دریافت کند. وقتی سارا از او می‌خواست که به او محبت بیشتری نشان دهد، احساس خفگی می‌کرد. او نمی‌توانست بفهمد که چرا سارا اینقدر نیاز به حمایت دارد، چون خودش از کودکی یاد گرفته بود که احساسات را باید در درون خودت نگه داری، چون
کسی به آنها اهمیت نمی‌دهد. چرخه‌ای که ادامه دارد. بعد از هر مشاجره سارا با گریه و ترس به نیما نزدیک می‌شد و نیما با احساس خفگی عقب می‌کشید. هرچقدر سارا بیشتر محبت می‌خواست، نیما سردتر می‌شد. هرچقدر نیما سردتر می‌شد، طرحواره رها شدگی سارا بیشتر فعال می‌شد. این چرخه معیوب آنها هر روز آنها را بیشتر از هم دور می‌کرد، در حالی که هر دو به یک چیز نیاز داشتند: امنیت عاطفی. راه نجات از این چرخه. یک روز وقتی هر دو این وضعیت خسته کننده کلافه‌شان کرده بود و از آن خسته شده بودند، تصمیم گرفتند به یک رواندرمانگر مراجعه کنند. در جلسات درمان آنها یاد گرفتند که مشکلاتشان از دوران کودکیشان سرچشمه می‌گیرد. نیما فهمید که دور شدنش از سارا به این معنا نیست که او سارا را دوست ندارد، بلکه این واکنشی ناخودآگاه به ترس‌هایش است. سارا هم فهمید که نیازش به محبت طبیعی است، اما نباید همیشه از دیگران تایید بگیرد تا احساس امنیت کند. با آگاهی از طرحواره‌هایشان آنها یاد گرفتند که چگونه به نیازهای یکدیگر احترام بگذارند و رابطه‌ای متعادل‌تر داشته باشند. سارا دیگر نیما را مجبور به توجه دائمی نمی‌کرد و نیما یاد گرفت که ابراز محبت تهدیدی برای استقلالش نیست. هر کسی در رابطه عاطفی خود الگوهایی را از گذشته‌اش به همراه دارد. شناخت این الگوها اولین قدم برای ساختن رابطه‌ای سالم و پایدار است. گاهی مشکل طرف مقابل نیست، بلکه زخم‌هایی است که هنوز از گذشته همراه